خدایا کفر نمیگویم، پریشانم. چی میخواهی تو از جانم؟ مرا بی آنکه خود خواهم اسیر زندگی کردی. خداوندا اگر روز بشر گردی، ز حال بندگانت با خبر گردی، پشیمان میشوی از قصه خلقت، از این بودن، از این بدعت. خداوندا اگر روز ز عرش خود به زیر آبی، لباس فقر بپوشی، غرورت را برای دیکنان به زیر پای نامردان بیندازی، و شب آهسته و خسته تهی دست و زبان بسته به سوی خانه بازایی، زمین و آسمان را کفر گویی، نمیگویی؟